بسم الله الرحمن الرحیم. من دکتر محمد تمدن رستگار هستم. در سالهای 58 تا سال 1361 دبیر تعلیمات دینی در دانشگاه، از سال 1371 تا سال 1391 مشغول تدریس به انترن‌ها، استاجرها، رزیدنت‌های مختلف دانشکده پزشکی و رزیدنت‌های بیهوشی بودم. الانم که بازنشست شدم در سن 61 سالگی، مدت 8 سالی هستش که در آی‌سی‌یوهای مختلف بیمارستان‌ها مشغول کار هستم. شماره نظام پزشکی من 307 هستش. در ارتباط با اینکه چیزی که دیده شده خیال، توهم یا اینکه امواج مغزی بوده، قبولش خب خیلی مشکل هستش. علمم اینو نمیتونه ثابت بکنه، ولی خب بایستی فرد تو بطن کار قرار بگیره، ببینه که چه چیزی هستش تا بخواد به دیگران انتقال بده و دیگران هم وقتی که گوش میکنن اون چنان باورشون نمیشه که همچین با حالت ناباوری این رو صحبت میکنن. کسی که نابینایی داره چیزهایی رو میبینه که بینایی نداره، یا کسی که شنوایی نداره چیزهایی رو میشنوه که شنوایی اون رو نداره، ولی واقعیت اون رو درک میکنه و بیان میکنه. من توی این دنیا از بچگی تا الان توی این 31 سال نشنیدم، ولی چشم با چشم دیدم. توی اون دنیا میشنیدی؟ توی اون دنیا شما میشنیدی؟ کسی که در حالت اغما و کما هستش، GCS مریض 3 هست، 3 از 15، یعنی هم از نظر بینایی، هم از نظر شنوایی، هم از نظر حرکت و هم از نظر پاسخ هیچ جوابی به شما نداره. در حالی که ما در برنامه‌های دیگه‌ای که پخش شده مشاهده کردیم که این افراد جاهایی رفتن، چیزهایی دیدن، تجربه‌هایی دیدن که تایید شده اون چیزی رو که دیدن و اون چیزهایی رو که در عالم اون دنیا بوده، و یا اینکه مرگ و میرهایی رو که حول و حوششون بوده، با وجودی که در حالت اغما بودن خیلی خوب بیان کردن که در کنار من این اتفاقات در بیمارستان رخ داده. من به عنوان متخصص بیهوشی الان نزدیک 40 سالی هست که مرتب مریض هایی رو که در آستانه مرگ هستن، مریض هایی رو که ایست قلبی میکنن احیا کردم، ماساژ قلب دادم و اینها موقعی که بعضیشون نجات پیدا کردن صحبت هایی کردن که برای خودم من هم تعجب آور بوده. بیمارانی رو که احیا میکردم از ایست قلبی، تنفسی، اینها زندگی پیدا میکردن و صحبت میکردن، میگفتن که ما بالا سر جسممون بودیم که شما داشتید احیا میکردید، یا اینکه بالا سرمون بودیم که شما داشتید شوک الکتریکی بهم میدادین. برام باورش مقداری مشکل بودش، ولی وقتی که این تجربه برای خودم اتفاق افتاد، حتی از این دنیا واقعیتش برای من مسجلتر بودش و لحظه به لحظه اتفاقاتی رو که افتاده، اگرچه الان 11 سال از اون میگذره، از ذهنم هیچ کدومش ذره‌ای پاک نمیشه. توهم طوری هستش که به صورت سطحی هستش، شما یه چیزی میبینی و رد میشه و میره، در صورتی که این چیزی که من دیدم اول، آخر، وسط همه چی رو داره و در ضمن حس من حسی بودش که از این دنیا هم اون رو بالاتر احساس میکنم. قبل از تجربه‌ام، اگرچه من خودم دبیر تعلیمات دینی و بینش اسلامی تدریس میکردم و مربی تربیتی بچه‌ها در زمینه اسلامی بودم، عقیده متوسطی داشتم، نه اونچنان شدید بود و نه اونچنان خفیف بود. آموزش پرورش منطقه 2 و 5 رفتم، در امتحان اونا شرکت کردم، امتحان مسائل دینی و مذهبی و مصاحبه و تحقیقات محلی و اینا بود. مسجد محل که بودش میرفتم اونجا، حتی مسجدم که میرفتیم اونجا یه تظاهر میکردیم که این کار هستش که برای اینکه اون پیش نمازه اون روحانیه ما رو ببینه و بعد برامون یه گواهی بنویسه. یعنی همش یه تظاهر بودش توی این مدت. کافی بودش که انجمن اسلامی برگرده بگه که فلان کس
نماز نمیخونده، خیلی راحت پروندهش رو به خاطر اینکه شلوار لی داشت یا اینکه میگفتن که این همچین جنبه مذهبی نشه، دانشجویی که توی رشته پزشکی دانش آموز با نمره خیلی بالا آورده بود میذاشتنش کنار که ما اینو نمیخوایم که هستشون. و از طرف دیگه تو اونجا که بودیم، حالا چند بارم ما رو به عنوان پیش نماز اونجا که بودش انتخاب کردن و رفتیم خلاصه نماز خوندیم و بقیه هم پشت سر ما داشتن نماز میخوندن و اینا. حتی موقعی که به عنوان پیش نماز بودم و خم راست میشدم میگفتم نکنه اینا همش دروغه. توی دبیرستان نماز میخوندید؟ منزلم میخوندید؟ واقعیتش گهگاه میخوندم. خانومم توی اتاق بغلی که بود مرتب هی داشت نماز میخوند و هی داشت دعا میکرد و یادم داشت سوره قدر رو میخوندش، صداش میامد و من با ایشون صحبت نکردم ولی پیش خودم برگشتم گفتم که لهجم گرفته بود، هی با خودم میگفتم که بخون هیچ که اتفاق نمیفته، بخون هیچ که اتفاق نمیفته، بخون هیچ که اتفاق. نمیدونم اصلا چجور این کلمات اومد، اصلا تو فکرم نبود. خاطره من یک مقدار خیلی کمی بودش، مهم این بودش که تغییر و تحول خیلی زیادی بعد از اینکه قلب من شروع کرد به تپش و به این دنیا برگشتم در من ایجاد شدش. فردی که اونچنان به مسائل دینی و مذهبی عقیده زیادی نداشتش، شما حساب کنید که بعد از 20 سال شروع کردم به نماز خوندن، رفتم به اماکن مختلف مذهبی و بعد از یک هفته به خاطر اینکه مسئله من در ارتباط با دعایی بودش که برام انجام دادم و برگشتم به این دنیا، رفتم به کربلا. مسلماً این تغییر و تحولی که اینقدر شدید هستش، فرد بایستی باور بکنه که چیزی واقعی رخ داده که بخواد محل خودش رو ترک بکنه، عادات قبلی خودش رو عوض بکنه، بعد شروع کنه برای اون دنیا، به فکر اون دنیا دعا کردن، نماز خوندن، روزه گرفتن، مرتب قرآن خوندن.